من دوچار سردردم، تب دارم یه جورایی لش کردم به شکست بند و این داستانا نباش. من بدجوری از خودم در رفتم، خیلی خوردم ولی هنو نمردم. این الکلا هنو منو نکشتن، فراموشکارم ایرادم مینه پک خالی جلومو میگه منو نخوردم. بریز که بعد و علی نسخ توه، دم ساقی گرم و سبد پرش، این که زیاد خوردم این نظر توه. هر پیک یه خبر نوه، شار ریختن اینا تو رو خسته کنه. بده من بریزم از اول دست توه، بخونوش دم هرچی مستی خوره. بذار یه قصه بگم واسط مزه کنه. یه یارو بود میگفتم پهلوونه، هر رو میرفت توی قهوه خونه. دوتا بطری عرق و دوتا استکان میخواست میشست میخورد میرفت مستا خونه. تا اون قهوه چی پرسید صبح تا میای، تا آخر شبش که شل را میای. عرق یا ویسکی یا ودکا میخوای، چرا از سر کدومشون دوتا میخوای؟ گفت ما سه تا بودیم سه تا رفیق، قول دادیم هر جای تنها بریم، جای هم بخوریم جای هم مست کنیم، جای خالی هم دیگه بره پک روی میز. گفت باشه ولی هرچی گشتم گفتی سه تا اینا دو تاست و من تو شکم.